سلام دوستای عزیز، داود فضلی هستم. خوش آمدید به کانال دی اف آنلاین چنل. گوگل اکانت، جیمیل اکانت یا گوگل آیدی البته با نامش آشنا هستید و بسیاری از دوستای ما هستند که تا هنوز هم البته نمیتونن که یک جیمیل اکانت بسازن برای خود. البته چطور میتونیم گوگل اکانت بسازیم، چطور میتونیم جیمیل اکانت بسازیم، این همه سوالات را مد نظر گرفته خواستم تا برایتان یک جیمیل اکانت کاملا محفوظ و اعتباری برایتان بسازم، البته وریفای شده. پس میریم به طرف صفحه موبایل اسکرین، به طرف آموزش. و ها دوستای عزیز، اگر چینل ما را تا حال سابسکرایب نکنید سابسکرایب کنید، برایکن را کلیک کنید تا ویدیو بعدی ما در دسترس شما قرار بگیرد و ویدیوهای ما را لایک کنید، کامنت کنید و شیر کنید. پس میریم به طرف آموزش. اگر در موبایلتان گوگل اکانت، جیمیل اکانت بسازین، پس میتونید از طریق اپلیکیشن جیمیل هم میتونین و از طریق گوگل هم میتونین. پس شما میریم از طریق گوگل را باز میکنیم و در قسمت سرچ بار می نویسیم البته create جیمیل اکانت. که جیمیل اکانت نوشته میکنیم، می نویسیم. پس در سرچ بار در اول سایت که نشان میده create a جیمیل اکانت، روی ازی کلیک میکنیم و بعدا دوستای عزیز پایین میم نوشته است که اینجا ببینین create an account. روی create an account کلیک میکنیم و بعدا میم روی add account to device، روی ازی کلیک میکنیم، صفحه رو باز میکنه برای ما. خب در آخر قسمت آخر ببینید اینجا نوشته است اگر create account کلیک میکنیم. خب for myself، البته اینجا to manage my business و دیگه آپشنش هست for myself. روی for myself کلیک میکنیم. پس از ما اینجا میخواد که نامتان و تخلصتان، پس ما نام و تخلص خود اینجا میرسانیم. خب نام و تخلص خود رساندیم و روی next کلیک میکنیم. خب دوستان عزیز، اینجا از ما البته سال تولد ما را میخواد، ماه، روز و سالش. پس میم اینجا دقیق خوب اگر واقعا روز تولدتان واقعا براسی نوشته میکنین، او را رسانده میتونین و هر چیزی که میتونین، یعنی از 18 به بالا میتونین که اکسن را انتخاب کنین. پس ما انتخاب میکنیم. خب سال انتخاب کردیم، سال تولد خدا، و پس میم در جندر، روی جندر کلیک میکنیم. خب فیمیل و دومش هست که میل، ما میل انتخاب میکنیم و بعدا نکست میکنیم. خب میگن choose your gmail address، یعنی جیمیل آدرس تان شما انتخاب کنین. ما روی create your own جیمیل اکانت کلیک میکنیم، انتخاب میکنیم، یعنی از خود ما یک جیمیل اکانت میخوایم بسازیم. خب ما اینجا میخوایم که جیمیل اکانت خدا بسازیم، یعنی اینجا می نویسیم. خب ما اینجا باز جیمیل اکانت ما را قبول کرد، البته با این ایمیل آدرسی که ما جور کردیم با دیگه نام نیست، پس قبولش کرد. روی نکست کلیک میکنیم. خب دوستای عزیز، اینجا از ما میخواد پاسورد، یک پاسورد را ما انتخاب میکنیم. البته که میتونید یک چیزی انتخاب کنید که در یادتان باشه، یعنی از یادتان نره. میشه که نمبر تذکیرتان باشد، نمبر تلفنتان باشد و هم البته سن سالتان، هر چیزی که انتخاب میکنین. خب ما پاسورد خود رساندیم، پس اینجا روی نکست کلیک میکنیم. خب make confirm you're not a robot، یعنی شما یک رابط نستین، انسان هستین. فقط اینجا باز میگم ما شماره تلفن ما را خواست، البته شماره تلفن خود انتخاب میکنیم چون برق افغانستان هم است. خب اینجا لیست از بازی کشورها میاد، چون ما از افغانستان هستیم، افغانستان انتخاب میکنیم و تلفن نمبر خود را میرسانیم. خب ما نمبر تلفن خود را رساندیم. به خاطر از این نمبر تلفن ازتان میخواد دوستای عزیز، اگر کدام خدا نخواسته جیمیل تان یا پاسورد تان از یادتان میره یا ازتان گم میشوه، پس توسط تنظیمی شما را میتونیم که دوباره ریکاوری کنیم، شناسایی میکند. پس روی نکست کلیک میکنیم. خب چون به این شماره ما یک کد روان کرد و او کد خودش اتومات، چون سیم کارت همین موبایل بوده، اتومات خودش قبول کرده. باز روی نکست کلیک میکنیم.
خب میگه ریویو یور اکانت انفو. فقط اینجا باز شماره ما را البته قبول کرد، ما ریکاوری یا ریکاوری تلفن نمبر خود را اضافه کردیم. به ما یک کد آمد که کد اعتماد خودش انتخاب کرد، چون سیم کارتم در همین موبایل بوده. پس روی نکست باز کلیک میکنیم. خب دوستای عزیز اینجا میایم در آخر میایم. پس دوستای عزیز اینجا یک جیمیل اکانت ما ساخته شد، روی اگری کلیک میکنیم. خب دوستای عزیز بازی از ستینگ های هست که البته که ما میخوایم که وریفیکیشن، چون وریفیکیشن کد نمبر ما داخل کردیم و میخوای از ما بازی ستینگ های هست که در جیمیل است. البته اون ستینگ ها رو ما میرسانیم، وریفای میکنیم تا جیمیل اکانت ما محفوظ گردد، یعنی با محفوظ باشد، در خطر نباشد. پس دوستان عزیز اینجا جیمیل اکانت ما ببینید که اینجا ساخته شد. همین جیمیل اکانت رو که ما جور کردیم، پس اینجا جیمیل اکانت ما ساخته شد. خب دوستان عزیز یک کار دیگه ما باقی مونده، البته پس بک میریم روی ستینگ اکانت، گوگل اکانت خود میریم. پس اینجا میریم در این قسمت ما سکیوریتی رو انتخاب میکنیم. پس در اینجا سکیوریتی ما کلیک میکنیم. البته اینجا باز وریفیکیشن هست که ما روی سکیوریتی کلیک کردیم، پس میگه تو استپ وریفیکیشن. خب دوستان عزیز اینجا در قسمت آخر میایم که دو نقطه مهم البته مونده. پس ما میایم روی از اینا. ببینید دوستان عزیز اینجا گفته تو استپ وریفیکیشن، یعنی دو مرحله است که شما وریفای شوید، یعنی اکانت آن وریفای شود. پس روی از این کلیک میکنیم. خب دوستان عزیز در قسمت میبینیم میگیم get start، یعنی بیا که مرحله را شروع کنیم. خب اینجا از ما پاسورد میخواد، البته پاسورد که دادیم آن را اضافه میکنیم. خب ما پاسورد اضافه کردیم، اینجا رو next کلیک کردیم. بله پس اینجا روی کانتینیو کلیک میکنیم. خب اما شماره که قبلا دادیم، پس ببینید که اتومات خود از شماره اینجا ارد شده، شماره تلفن ما. پس به ما دمی شماره تلفن یک کد نمبر را ارسال میکنه، ما اون کد نمبر را اضافه میکنیم. البته دمی شماره که اضافه کردیم در یک تکست مسیج به ما میاد. خب روی سند کلیک میکنیم. خب دوستان عزیز ببینیم کد نمبر ما چی هست که به ما ارسال شده. خب دوستان عزیز ما کد نمبر را اضافه کردیم در شماره که به ما تکست مسیج، یعنی کد نمبر آمد، ما کد نمبر را اضافه کردیم. پس روی نکست کلیک میکنیم. خب دوستان عزیز اینجا ببینید که ما وریفای شدیم و میگیم یعنی تو استپ وریفیکیشن خود آن رو میسازیم. پس اینجا میگه ترن آن، روی آبی کلیک میکنیم. خب دوستان عزیز ببینید که اینجا نمبر شماره تلفن ما البته اینجا وریفای شده، با خط سبز نوشته است، یعنی موبایلتان یا جیمیل اکانتان با این شماره وریفای شد. پس دوستان عزیز همین بود یک ایمیل اکانت وریفای شده و کاملا محفوظ و اعتباری. خب دوستان عزیز، خب در آخر یک چیز دیگه باقی مونده دوستان عزیز. پس ما میخوایم روی ستینگ گوگل اکانت خود میریم و بالا سکیوریتی کلیک میکنیم. ببینید دوستان عزیز اینجا روی you have security recommendations روی ازی کلیک میکنیم. پس ما میخوایم که امی یک جیمیل اکانت خود را ریکاوری به خاطر ریکاوری اد کنیم، یعنی اگر کدام وقت ما نمیتونیم یا پاسورد ما زیاد مرفته می باشه یا با کدام مشکل پیش میشویم، پس یک جیمیل اکانت قبلی خود را اینجا اضافه میکنیم. پس روی اد کلیک میکنیم.
خب دوستان عزیز اینجا از ما پاسورد میخوایم، پاسورد خود را اضافه میکنیم. خب دوستان ما اینجا پاسورد خود را اضافه کردیم، پس روی نکست کلیک میکنیم. پس به خاطر ریکوری ایمیل از ما اینجا یک ایمیل را میخواید، البته کدام ایمیل قبلی که داریم ما اینجا اضافه میکنیم که در حالات مشکلات اگر کدام وقت پاسورد نازیاد ما میره، پس روی از این ایمیل ما میتونیم ایمیل جدید خود را ریکوری کنیم. پس ما اینجا اضافه میکنیم یک ایمیل قبلی که داریم در پیش خود. خب ما ایمیل خود را یعنی ایمیل قبلا که ساخته بودیم آن را اضافه کردیم، پس روی نکست کلیک میکنیم. خب دوستان عزیز اینجا با ما دمو ایمیل ما که نو ایمیل قبلی خود را دادیم دو یک به ما کد می، البته کد را ما اینجا دایر میکنیم تا گوگل اکانت ما وریفای شود. خب دوستان عزیز ما آمدیم روی ایمیل خود را میبینیم که گوگل با ما یک وریفیکیشن کد را کرده، اون کد را کاپی کرده ما از اینجا میگیریم. پس آن کد را ما اینجا اضافه میکنیم. خب ما کد را اضافه کردیم، پس وریفایش میکنیم. خب دوستان عزیز ببینید که جیمیل ما در جیمیل قبلی ما البته با ما اکانت یک کد نمبری که رسیده بود، کد نمبر را ما اضافه کردیم. البته اینجا دقیقا کاملا گوگل اکانت ما وریفای شد. خب دوستان عزیز خدا کنه از ویدیو چیزی آموخته باشید و اگر باز هم اشتباهات دارین میتونید ویدیو رو دوباره تکرار ببینید و در اخیر باز هم اگر چینل ما رو سابسکرایب نکنید سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت کنید و به امید دیدار تا ویدیوی بعدی. خداحافظ و نگهدارتون دوستان عزیز.